اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، کدی انسانهای عقل کل چیکار کنی؟ یقینا کدی او تر آدمها شما روبرو شدین که خود را در تمام مسائل سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و گروهی عقل کل میگره، یعنی در تمام چیزها او که دربارهش دیسکس میشه او خبر داره و اطلاعات داره. حتی اگر درباره یک سایکل گپ زده شونه، درباره چرخشی گپ زده شونه، این درباره زوم اطلاعات داره. این طرف افراد که عقل کل یا آل راوندر خود را خیال مونه کدی مختلف اطلاعاتی که جمعوری کده از مختلف جایا، کوشش مونه که دامزو تاپیک مورد بیس گفتگو کنه و خود را حق بجانب پیش کنه. خب چرا سوال پیدا ایه که چرا ایتر افرادها من معاشره من سوسایتی پیدا میشه؟ نفسیات دانها اونایی که اکسپرت هستن، روانشناسا اونا علت اصلی شریر مگه ایتر افراد از خاطری ازی پیدا میشه که دمنی یک خانه پرورش کدایی که تمام مسئولیت ها، تمام ذمه‌داری برای شانه زی فرد بوده و تمام مسائل خانه خوری حل مکده بوده. یعنی از ریزگی بگر تا کلانی را تمام مشکلات خانوادگی برای شانه ازی بوده. لذا یمی عادت کی پیدا شده منیشی مسئولیت ای علی دمنی بروز خانه هم ایرا نشو میده. عزیزان محترم، افرادی که عقل کل خیال مونه دویمنه علت چی ایه که از اعتماد به نفس کافی برخوردار نیسته. امزی خاطر در هر موضوع چنگو شده، یعنی خود را نشان میده که دیگه احساس کنه که اونها زیر دست چی است. به عبارت دیگر یک قسم احساس کمتری منیشی موجود است و میخواهی احساس کمتری را در چنگو شده در هر موضوع و خود را عاقل نشوده دو از بین ببره یا جبران کنه. عزیزان محترم، سوال ای است که کدی ایتر افراد چیکار کنی؟ چطور رابطه داشته باشی؟ در مرحله اول خوب باید کدی ایتر آدمها رابطه کٹ شنه، یعنی رابطه خو باید کٹ کنی. چرا که کدی کارهایشی و گپهایشی و در هر موضوع یک نظر دادو انسان را در تنشن مبتلا مونه. البته برای ازی که مو فکر عقل کل بودن چی ختم کنی، مرحله دوم مو باید امو کارها را و همو طریقه را که انجام میده در مقابل چی باید انجام بدی تا امو عقل کل بودن چی از بین بوره. یعنی معلومات خو جمع کنی، معلومات مو زیاد شونه، هر موضوعی که او گپ میزنه در مقابل چی بسیار در خوب انداز درباره امزو موضوع مستدل و با دلایل کچی باید گپ زده شونه و یک رای حلی که او درو بیان مونه از او که در رای حلی بهتر مو باید بیان کنی تا او متوجه شونه که فقط او خبر نیست از تمام چیزها، بلکه مقابل چی که درو تو بریزو گپ میزنی او هم از بسیار چیزها آگاه هسته. عزیزان محترم، البته از ابتدا نباید گفته شونه که نظر تو غلط است، چرا که عادت عقل کل بودن چی او را در حالت دفاعی آماده مونه و امکان داره آواز خو بال کنه و فریاد بزنه. لذا باید برای ازی که نظرشی باطل کنی یگو تایم دیگه باید انتخاب شونه. این نکته را هم باید یادآور شونم که اگر وارد بیس و جنجال شدی، یعنی کچی جدل شروع کردی، اونها خوشحال مشنه. او کارش همی است که دیگر کدی امزی مسائل درگیر کنه و تنشن بیده. اینو افراد سبب مشنه که انسان خیال کنه افراد نالایق هستی و هیچ قدرت و طاقت نداره در مقابل چی. لذا اگر سوخته شدیم، یعنی قار خوردیم، بس یعنی امی که زیر تسلطی از این فرد مو قرار گرفته و او فرد درو لذت اٹھاو مونه و امو عقل کل بودن خوره درو امو کامیابیش را اظهار مونه. لذا باید موقع و مهل گفتگو را هم مو باید متوجه داشته باشیم. برادران و عزیزان گرامی، انسانهای عقل کل انسان را نابود مونه، اعتماد را از بین مبره، انسان را امکان داره در حسد مبتلا کنه، انسان را ممکنه در تنشن روحی مبتلا کنه، انسان را ممکنه توجهش را دلاو کنه در زی که انسان هیچ چی است، هیچ چیز نداره از خود خو. لذا انسان باید این توجه را داشته باشه وقتی که از این طرف افرادها مباحثه مونه یا گفتگو مونه و اونها هم امو نظریه خو از چی پس نمایه. ای را باید توجه کنه که اصلا انسان ارزشی پیش خدا هسته و انسان عزت خو را از خدا بخواه. لیکن ساتھ این چیز هم ضروریه که اعتماد به نفس خو هم زیاد کنه، بجای ازی که گبای زورا گوش کنی و خود را هیچ خیال کنه. خوب است که امو صلاحیت ها و امو قابلیت هایی که انسان داره امو را انسان پروان چڑاو کنه، امو را انسان پرورش بیده. دعا منم که مو انسان ها که از خود خو هیچ چیز نداره و تمام شی از خداوند متعال است در ازی خطرناک مرض ها مو مبتلا نشنیم و باید کدی آب زلال
قبل از خواب یا قبل از که انسان در بستر موره انسان محاسبه کنه و از پروردگار عالم کمک بخواه که خدایا تو دست از من بگیر که ما افرادها را کدی گفتگوی خو کدی الفاظهای خو کدی جملات خو ما ناراحت نکنم. در آخری نکته را مرز کنم اونهایی که افراد عقل کل هسته اونها باید توجه داشته باشه به طرف از خود خو. اگر احساس منه که ما در هر موضوع در گپ میزنم، یعنی ما در هر تاپیک یک حرف دارم و در من یک محفلی که گفتگو میشه اونجا ماش خاموش نمیشنم، اونجا باید توجه کنه طرف از خود خو و کوشش کنه که خاموش بشنه در بسیار بعضی موارد و گپ‌های دیگر هم گوش کنه. خدای نخواسته اگر این عادت منی تو من و افرادهای عقل کل دارم میگم، یقین که این افرادها، دوستها، رشته دارها، فامیلیز بسیار خوب دوستها از کنار شما دور موره و گپ‌های شما دیگه گوش نمونه و شما تنها ممنین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.